امشب در 24 اجماع جهانی علیه جمهوری اسلامی اینجا در سازمان ملل متحد. ایران با اکثریت آرا از کمیسیون مقام زن سازمان ملل متحد اخراج شد. We know 3 days later, while still in police custody, she died. We know she was killed for the crime of being a woman. استقبال آمریکا از اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن سازمان ملل. جک سالیوان گفته این رأیگیری نشانه دیگری از اجماع رو به رشد بین‌المللی علیه جمهوری اسلامیه. و دومین قطعنامه علیه نقض حقوق بشر در ایران از آغاز اعتراضات. آیا جامعه جهانی صدای دادخواهی زنان ایران رو شنیده؟ از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک، این 24 است با فرداد فرهزاد. سلام به شما از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک، جایی که ساعتی پیش با اکثریت آرا قطعنامه اخراج جمهوری اسلامی ایران از کمیسیون مقام زن تصویب شد. با تصویب قطعنامه پیشنهادی آمریکا در نشست شورای اقتصادی و اجتماعی سازمان ملل متحد در اقدامی بی‌سابقه، جمهوری اسلامی به دلیل سرکوب سازمان یافته زنان در جریان اعتراضات جاری از این کمیسیون اخراج شد. این نتیجه رأیگیریه. 29 کشور موافق، 8 کشور مخالف و 16 کشور هم رأی ممتنع دادند. قطعنامه به تصویب رسید. در همین حال جک سالیوان، مشاور امنیت ملی کاخ سفید، در واکنش به اخراج ایران از این کمیسیون بیانیه صادر کرده و اون رو یک رأیگیری تاریخی خونده. به گفته سالیوان، حذف جمهوری اسلامی ایران از کمیسیون مقام زن سازمان ملل نشانه دیگری از افزایش آگاهی جامعه بین‌المللی درباره تحولات ایران و تلاش‌ها برای پاسخگویی حکومت این کشوره. بعد از رأیگیری، کامالا هریس، معاون رئیس جمهوری آمریکا، هم در توییتی نوشته که اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون زنان سازمان ملل یک پیروزی برای معترضان داخل ایران و حامیانشونه. پیامیه به زنان و دختران ایران که به گفته او دنیا صدای شما رو میشنوه و برای شما گام برمی‌داره. مریم رحمتی، همکارم از مقر سازمان ملل در سوی دیگر همین ساختمان پشت سر ما، به ما پیوسته. مریم، روزی تاریخی بود و اقدامی بی‌سابقه. فرداد، اجازه بده من اول تبریک بگم به مردم ایران، مخصوصاً به زنان و دختران ایران. این حجم از حمایت و روایت در مورد اوضاع ایران و اتفاقاتی که در 3 ماه گذشته افتاده در داخل ایران واقعا کم سابقه بود. تمام کشورهایی که در این جلسه حضور داشتن بجز چند کشور حمایت کردن از مردم ایران، از خیزش انقلابی، از زنان و دختران ایران و محکوم کردن جمهوری اسلامی رو به خاطر سرکوب سیستماتیک علیه زنان و دختران در این کشور و گفتند که جای جمهوری اسلامی، جای کشوری که داره به زنان و دختران و مردم خودش داره ظلم میکنه، همچین جایی نیست. این کمیسیون جای کشورهایی است که به حقوق زنان و دختران و مردمش احترام میذاره. اینجا باید بگم که کشورهایی که ما انتظارش رو داشتیم که رأی منفی بدن، مثل سوریه، ونزوئلا، چین و پاکستان بودن و چند کشور دیگه که البته فرداد انتظارش میرفت که این اتفاق بیفته. 29 رأی مثبت داشتیم که یکم شوکه کننده بود. انتظار میرفت که کشورهای بیشتری رأی مثبت بدن، ولی مهم این هست که جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن اخراج شده و این چیزی هست که لیندا توماس گرینفیلد، نماینده دائم آمریکا، هم در کنفرانس خبری که داشت و همچنین در مصاحبه‌ای که با من داشت هم اذعان کرد که مهمترین و چیزی که باید الان بهش توجه کرد این هست که جمهوری اسلامی دیگر در این کمیسیون که کارش ارتقاء برابری جنسیتی و توانمندسازی زنان هست نیست. در جریان جلسه، بعد از اینکه سعید ایروانی سخنرانی خودش رو تموم کرد، در تمام طول جلسه در سالن جلسه حضور نداشت و سالن رو ترک کرد، که این رفتاریه که ما دیگه باهاش عادت کردیم، حداقل در سازمان ملل، که خلاف عرف دیپلماتیک رفتار میکنند.
دیپلمات‌های جمهوری اسلامی، کاری که امروز سعید ایروانی هم انجام داد. چنانچه میدونست که امروز این قطعنامه تصویب میشه، چنانچه سعید ایروانی و جمهوری اسلامی میدونستند که مردم ایران حمایت میشن از طرف کشورهای دنیا و خیزش انقلابی در ایران و همچنین شعار زن، زندگی، آزادی امروز چندین بار در این سالن سر داده شد. فرداد. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی. از سوی دیگر همین ساختمان سازمان ملل متحد اینجا در نیویورک مصاحبه مریم با سفیر سازمان ملل رو هم در طول برنامه پخش خواهیم کرد. فقط در مورد سوریه و پاکستان اشاره بکنم که هرچند در حمایت از جمهوری اسلامی حرف زدن اما جزء رای دهنده ها نبودن. لیندا توماس گرینفیلد سفیر آمریکا در سازمان ملل در جلسه رایگیری با اشاره به روند دستگیری و مرگ مهسا امینی گفت جمهوری اسلامی مهسا رو به جرم زن بودن کشت. Iranian women and men across the ethnicities. زنان و مردان ایرانی از هر قومیتی برای اعتراض به پا خواستند. اونها خواهان دسترسی به حقوق اولیه انسانی خودشون شدند و برای یک خواسته ساده با هم متحد شدند: زن، زندگی، آزادی. جمهوری اسلامی با خشونت به اونها جواب داد. اونها نیلوفر و الهه رو که در انتشار اخبار مربوط به مهسا امینی دست داشتن رو به سلول‌های انفرادی انداختند و شمار زیادی از خبرنگاران و فعالان مدنی رو دستگیر کردند. زنان جوان و دختران مثل سارینا اسماعیلزاده، نیکا شاکرمی و خیلی های دیگه تنها برای اعتراض کشته یا ناپدید شدند. نیروهای امنیتی هزاران نفر رو دستگیر و شکنجه کردند، صدها نفر رو کشتند و بسیاری رو به شدت زخمی کردند. مردانی که از زنان معترض حمایت کردند حالا با حکم اعدام روبرو هستند. عضویت ایران در این لحظه یک لکه زشت بر اعتبار این کمیسیونه. بیشترین چیزی که الان دولت ایران میخواد اینه که راهی برای فرار از این موقعیت پیدا کنه و با استفاده از نشر اخبار غلط و روش‌های فریبکارانه حقیقت رو مخفی بکنه و از زیر مسئولیت شونه خالی کنه. ما زنان و فعالان زن ایرانی رو همینجا توی این اتاق داریم. بیایید کار درست رو برای اونها انجام بدیم. بیایید کار درست رو برای زنان و دختران در سرتاسر جهان انجام بدیم. بیایید به اخراج ایران از کمیسیون مقام زن سازمان ملل رأی بدیم. بیایید این کار رو انجام بدیم برای زن، زندگی، آزادی. For women. لیندا توماس گرینفیلد بود، نماینده آمریکا در سازمان ملل متحد که همین کمی پیشتر صحبت می‌کردم. تو که می‌بینید همکارم سمیرا قرایی همینجا روبروی مقر سازمان ملل متحد به ما پیوسته. یک رسوایی دیپلماتیک هم برای جمهوری اسلامی هست درست بعد از تشکیل کمیته حقیقتیاب در مقر اروپایی سازمان ملل در ژنو. دقیقاً همینطوره. دومین رسوایی شاید بشه گفت در کمتر از یک ماه برای جمهوری اسلامی رقم خورد. هر دو رسوایی هم مربوط میشه به سازمان ملل متحد در دو بازوی مختلفی که در ژنو شورای حقوق بشر صدور قطعنامه‌ای که درش یک بندی هست، بند ایجاد یک کمیته حقیقتیاب که به هر حال چیز مهم و تا حدودی کم سابقه‌ای هست در کل جهان. حالا در رابطه با جمهوری اسلامی مشخصا بی سابقه بود اون کمیته حقیقتیاب و حالا امروز که روزی تاریخی است برای اولین بار از 1946 تا کنون یک کشور رو دارن از شورای اقتصادی اجتماعی و زیر مجموعه این شورا که کمیسیون مقام زن هست اخراج میکنن. مارس همین امسال جمهوری اسلامی برای یک دوره 4 ساله عضو این کمیسیون شد، اما به سال هم نرسید که به این شکل و با رسوایی اخراج شد. رسوایی شاید از این منظر هم بشه قوی تر ما بگیم رسوایی اگر نگاهی بیاندازیم به کشورهایی که از جمهوری اسلامی امروز حمایت کردن، اونهایی که بر علیه قطعنامه آمریکا و این رأیگیری داشتن صحبت می‌کردن. دور از انتظار هم نبود. چین، روسیه، بلاروس، ونزوئلا، سوریه کشورهایی بودند که صحبت کردند و یک فاکتور مشترک حرف همگی داشت و اون مسئله چندگرایی بود، چندگرایی بودن. این که بر اساس منشور ملل متحد کشورها از سنت‌های مختلف، از فرهنگ‌های مختلف با رسوم مختلف باید یک پارچه زیر لوای سازمان ملل متحد قرار بگیرند و جمهوری اسلامی هم داره مدل رفتاری خودش در رابطه با زنها رو پیش گرفته و به همین خاطر باید بمونه در این کمیسیون، باید تحمل بشه. و نکته‌ای که مثلا صحبت‌های نماینده برزیل داشت
این بود که از طریق این کمیسیون شاید بشه نظارت‌هایی کرد بر کاری که جمهوری اسلامی داره میکنه. با این همه ما در طول این 3 ماه بسیار شنیدیم که اون چیزی که داره در ایران علیه زنان و دختران اتفاق میفته مسئله رسم و رسوم و فرهنگ و سنت نیست که تحت این لوا بخواد اینجا بحث بشه. بحث سرکوب، بحث تجاوز به زنان و دختران در زندان، بحث کتک زدن زنان در خیابان هاست، بحث نداشتن حق و حقوق اولیه است. حالا گذشته از مخالفان، موافقان صحبتاشون بسیار متفاوت و جالب بود. اسرائیل به نظر من صحبت‌های بسیار منسجمی داشت، از بحث زنان و دختران، حقوق بشر تا بحث مذاکرات هسته‌ای. همه اینها رو نماینده اسرائیل در صحبت‌های خودش پوشش داد. کانادا، استرالیا و بریتانیا بسیار صحبت‌های شدیداللحنی میتونم بگم داشتن و نماینده بریتانیا این نکته رو مطرح کرد: رأیی که امروز در کمیسیون در شورا داده میشه رأی حمایتی است از زنان و دختران ایرانی. ممنونم از تو سمیرا قرای، همکارم اینجا در مقر سازمان ملل متحد. سمیرا هم به صحبت‌های سفرای مختلف اشاره کرده، از جمله سفیر اسرائیل که در ادامه برنامه مصاحبه مریم رحمتی رو در بخش دوم 24 حتما پخش خواهیم کرد، به علاوه گفتگو او با سفیر ایالات متحده آمریکا اینجا در سازمان ملل. نماینده استرالیا هم در جلسه رأیگیری برای حذف ایران از کمیسیون مقام زن سازمان ملل گفت نمیتونیم اجازه بدیم به گفته او خون زنان شجاعی که به قیمت جونشون برای حقوق اولیه میجنگن بی ثمر ریخته بشه. نیکا شاکرامی، اسرا پناهی، نیکا شاکرمی، اسرا پناهی، حدیث نجفی، اینها فقط نام بعضی از زنان و دختران شجاع ایرانه که تنها برای اینکه جرأت کردند خواستار احترام به حقوقشون باشند کشته شدند. ما نمیتونیم بذاریم خون اینها بیهوده ریخته شده باشه. اقدامات بیشرمانه ایران برای نقض حقوق بشر شهروندانش و آزار و اذیت زنانش پایانی نداره. از دستور دادن در مورد اینکه زنان چه پوششی باید داشته باشند تا اینکه یک زن چطور باید حرف بزنه و چه بگه و چه نگه. حتی از خشونت جنسی علیه زنان برای تحقیر معترضانی که بدون خشونت دست به تظاهرات زدند استفاده کردند. اقدامات جمهوری اسلامی نشون میده اونها از هر ابزاری برای سرکوب مردم خودشون استفاده میکنند. رفتار ایران کاملا با قوانین کمیسیون در تناقضه. به همین دلیل ما از حذف ایران از این کمیسیون حمایت میکنیم. نماینده استرالیا در سازمان ملل بود که به اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن این سازمان رأی مثبت داده بود. مسیح علی نژاد خبرنگار و فعال مدنی هم اینجا با ماست. مسیح، میدونم که این کارزاری که قطعنامه‌اش رو پیشنویسش ایالات متحده تنظیم کرده بود میدونستیم که استقبال ازش خواهد شد، ولی امروز تا یه روز با دیپلمات‌های مختلف، با فعالان حقوق زنان مختلف که صحبت می‌کردم، شاید حتی اونها هم انتظار نداشتن که اینقدر قوی با 29 رأی ایران اخراج بشه. دم تمام کسانی که توی دل ایران انقلاب کردن و اینجوری کشورها رو وادار کردن، یعنی تسلیمشون کردن که صدای انقلابشون رو بشنون، گرم. برای اینکه خود من هم الان وقتی اومدم جلوی سازمان ملل احساساتی شدم و اینکه واقعا احساس کردم اینجا جایی بود که سالها ما رو تحقیر کردن. تو همین راهروهای سازمان ملل من مولاوردی و فاطمه رهبر و نماینده‌های زنی رو دیدم که با چادر راه میرفتن و با پوزخند تو صورت من نگاه میکردن زمانی که زنان توی ایران قربانی اسیدپاشی بودن. الان با حقارت، با خفت و خواری جمهوری اسلامی رو انداختن بیرون. یعنی وقتی نگاه میکنی میبینی آتش انقلابی که با قتل بیرحمانه ژینای کردستان آغاز شده اینجوری شعله‌اش داره تمام جهان رو روشن میکنه. افتخار میکنی به اینکه ایرانی هستی. افتخار میکنم به اینکه الان توی تاریخ انگار دارم زندگی میکنم، میبینم که مردم ایران از جون مایه گذاشتن، فعالان حقوق بشر در خارج کشور امتداد صداشون شدن و تونستن با اردنگی جمهوری اسلامی رو از اینجا بندازن بیرون. این حمایتی که جامعه جهانی به خصوص در جای محافظه‌کاری مثل سازمان ملل داره میکنه، بخشی از سوختش از همون اعتراضات داخل ایران داره میاد دیگه. و بعد خیلی ها میگن که همونطور که اون معترضان در داخل ایران انرژی میدن به دیپلمات‌های خارجی که بایستن جلوی جمهوری اسلامی در موقعیت‌های این چنینی، برعکسش هم هست. الان یک قطعنامه این چنینی به معترضان در ایران انرژی بیشتر میده. کاملا. ببینید جمهوری اسلامی همه کار کرد که دو تا چیز رو از انقلابیون بگیره: اتحاد، امید. برای از بین بردن اتحاد تفرقه ایجاد میکنه. سایبر آرمی داره، یعنی همون ارتش سایبری داره. همه کار میکنه که این کردها رو جدا کنه از بلوچ، بلوچ رو جدا بکنه از عرب، عرب رو از ترک جدا بکنه، زن رو از مرد جدا بکنه. این رو موفق نشده. امید رو هم همینطور الان. چرا؟ برای اینکه چرا اعدام میکنن؟
میدونن که با اعدام ترسی ایجاد نمیشه در دل مردم، برای اینکه مردم کف خیابونن، همیشه دارن اعتراض میکنن، فریاد میزنن، ولی این کارو میکنن که ناامیدشون بکنن. الان کاری که در غرب فعالان حقوق بشر کردن، چند دهه تلاش کردن، ولی اون خشم و اعتراض و امید مردم ایران به فعالان حقوق بشر دوباره اون قدرت و امید رو داد که بیان و فشار بیارن. من واقعا اینو از ته دلم میگم، اگر ما به جامعه غرب حالیشون نکنیم که این جمهوری اسلامی اگر نره شماها هم نابودین، دموکراسی شما هم ویران میشه، اونا شاید متوجه نشن و کاری نکنن. به هر حال چون کشور اینجا آمریکا یا حالا فرانسه، همه کشورها مالیات میگیرن از مردمشون که حافظ منافع مردم خودشون باشن. ما باید کاری بکنیم نشون بدیم که منافع مردم ایران به منافع جهان گره خورده و الان من فکر می‌کنم این آغازش هست و جمهوری اسلامی به زودی نامی از جمهوری اسلامی در سازمان ملل نخواهد بود، در ایران هم نخواهد بود. ما هم جمهوری اسلامی را از سازمان ملل اخراج می‌کنیم، هم از خود ایران و ایران رو پس می‌گیریم ازشون. یکی دیگه از اقدامات دیپلماتیکی که میدونم تو خیلی به دنبالش هستی که کشورهای غربی به خصوص انجام بدن، فراخواندن سفراشون هست از تهران یا بستن سفارت‌های جمهوری اسلامی هست در پایتخت‌های غربی. بعضی دیپلمات‌ها مثلا خانم هانانی، من نمیدونم مصاحبهشو با ما دیدی یا نه، معتقده که اینها یک دریچه همچنان باز نگه می‌دارن برای فشار آوردن بر جمهوری اسلامی. اشتباه فرداد جان نازنین. بذار من همینجا از تریبون خودت استفاده کنم به مخاطبای شما هم بگم، این گام اول، گام بعدی باید تلاش کنیم جمهوری اسلامی رو از تمام فدراسیون‌های ورزشی اخراج بکنیم و هر کم که منو نگاه میکنه باید اینو بدونه. اگر ما این کارو نکنیم، حکومت در تمام جهان میگه ما یک کشور عادی هستیم. حکومت ما یک حکومت داعشیه. حکومت ما همین الان 15 نفر دیگر رو زیر حکم اعدام داره. محسن شکاری رو اعدام کرده، مجید نواز و بیگناه اینا رو اعدام کرده و زمانی ما موفق میشیم که اینجوری دخیل نبندیم بگیم حالا این ورزش باشه یه روزنه است، حالا مثلا میرن توی استادیوم جهانی اعتراض میکنن، حالا بذار این سفارتخونه ها باز بشه یه روزنه است. هیچ روزه، همه روزنه های نفس جمهوری اسلامی رو باید بست، خفه کرد، مثل کاری که در واقع تمام ورزشکارا و هنرمندا و تمام چهره‌های مشهور روسیه کردن. گفتن پوتین رو منزوی بکنین. ما گام‌هایی که باید برداریم همین کاری که اخراج شده جمهوری اسلامی از سازمان ملل، از تمام سازمان‌های جهانی باید اخراج بشه. چرا؟ چون در غیر این صورت نمیتونیم به دنیا نشون بدیم میگن ببخشید فوتبالیستای شما خودشون دارن واسش دست میزنن، از سینماگرای شما دارن روی فرش قرمز اسکار را میرن، پس برای چی شما از ما غربی‌ها میخوان که کاسه ازاش داغ‌تر باشیم؟ و درست میگن. بنابراین گام بعدی اخراج دیپلمات هاست، گام بعدی بستن سفارتخونه هاست، گام بعدی اخراج جمهوری اسلامی از تمام عرصه‌های جهانیه تا ما موفق بشیم این داعش در قدرت رو برای همیشه حذف کنیم. ببین من همیشه تو برنامه‌های شما میومدم میگفتم از کوتاهی ماسک دیوار بلنده، ولی الان از بلندی همت مردم ایرانه که دیوار جمهوری اسلامی ترک برداشته، دیوار برلین جمهوری اسلامی فرو میریزه. اگر متحد باشیم و یک صدا بگیم جای جمهوری اسلامی در دادگاه‌های بین‌المللیه، نه در فدراسیون‌های ورزشی و سازمان ملل و جای دیگه. ممنونم از تو. مسیح علی‌نژاد، روزنامه‌نگار و فعال حقوق زنان اینجا در روبروی مقر سازمان ملل. ممنونم که اومدی اینجا برای اینکه خیلی مهمه، زن، زندگی، آزادی. ممنونم از تو. بیننده 24 هستید با من فرداد فراسد از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. همونطور که اشاره شد لیندا توماس گرینفیلد نماینده ایالات متحده در سازمان ملل گفتگویی داشته با همکارم مریم رحمتی که از او درباره تبعات اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن و اقدامات بعدی جامعه بین‌المللی پرسیده. این قطعنامه پیام خیلی محکمی به دولت ایران میفرسته، اینکه اقداماتی که اونها علیه زنها انجام میدن به هیچ عنوان قابل قبول نیست. مادامی که اونها به این اقدامات خود علیه زنان و دختران ادامه میدن، نمیتونن بر کرسی کمیسیونی بشینن که برای حمایت و پشتیبانی از زنان به وجود اومده. به همین دلیل من فکر میکنم که این قطعنامه پیام خیلی محکمی به دولت ایران میفرسته. همچنین از اونجایی که نماینده جمهوری اسلامی هم در اتاق حضور داشت و علیه قطعنامه هم صحبت کرد، برای من به این معنا بود که اونها این پیام ما رو به وضوح و روشنی میشنوند و امید ما اینه که اونها اقداماتی رو که علیه زنان و معترضان ایرانی انجام میدن فوراً متوقف کنند.
Mrs. Ambassador, for the past couple of weeks, you have been very actively talking about the situation. در هفته‌های گذشته شما شخصاً درباره خواسته زنان و مردم ایران زیاد حرف زدید. یکی از خواسته‌های زنان ایران همین قطعنامه‌ای بود که امروز به تصویب رسید. اما زنان و مردم ایران و کنشگران ایرانی خواسته دیگری هم دارند و اونم اینه که کشورها سفرای جمهوری اسلامی رو اخراج کنن. کشورهایی که بیشترشون متحدان دولت شما هستند. به نظر شما این اقدام چقدر عملی خواهد بود و نظرتون در این مورد چیه؟ خب من نمیتونم از جانب کشورهای دیگه و اینکه اونها چطور روابط دیپلماتیک خود رو به انجام میرسونند صحبت کنم. تنها چیزی که میتونم بگم اینه که ما از اونها خواستیم و میخوایم که با شدیدترین لحن نارضایتی و اعتراض خود رو نسبت به آنچه جمهوری اسلامی انجام میده نشون بدن. جاوید رحمان گزارشگر ویژه سازمان ملل در امور ایران شب گذشته گفت جامعه جهانی باید اقدامات بیشتری انجام بده، بیشتر از فقط محکوم کردن جمهوری اسلامی. جامعه جهانی باید جلوی اعدام‌ها رو بگیره و جمهوری اسلامی رو پاسخگو کنه. همونطور که میدونید تا حالا 2 معترض در ایران توسط جمهوری اسلامی اعدام شدن و اعدام‌های بیشتری هم قرار اتفاق بیفته. Well, certainly we want the Iranian government to stop the kinds of public displays of and any executions of ما قطعاً می‌خوایم که جمهوری اسلامی همه انواع اعدام‌ها رو از جمله اعدام‌های در ملأ عام رو متوقف بکنه. جمهوری اسلامی امروز اینجا صدای جامعه بین‌الملل رو شنید و اونها می‌بینند که ما به اعتراض خودمون و به اقداماتمون ادامه میدیم و همچنین به هماهنگیمان با کشورهای دیگه و متحدان خود ادامه میدیم تا بتونیم در این زمینه اقدامات مشترکی از جمله اعمال تحریم‌های بیشتر و یا اقداماتی در چارچوب قوانین کمیسیون حقوق بشر انجام بدیم. About condemnation, do you think condemnation is enough? And also خانم سفیر، به عنوان نماینده دولت آمریکا نه، به عنوان یک زن، وقتی شجاعت زنان ایران رو میبینید که با این که میدونن سرکوب خواهند شد توسط جمهوری اسلامی اما باز هم برای مطالبه گری حقشون به خیابون ها میان، چه حسی دارید؟ That's a great question. I feel a lot of emotions. I was telling my team. سوال خوبیه. من در این مورد خیلی احساساتی شدم و با ایرانیان احساس همدردی میکنم. من به تیم خودم گفتم که امروز به جزیره روزولت رفتم و اونجا اجرای هنری چشم‌های نظاره‌گر ایران رو دیدم. در تمام مدت اشک در چشمانم حلقه زده بود، چرا که اسامی تمام کسانی که در این مدت در ایران کشته، ناپدید. دائم جمهوری اسلامی در سازمان ملل متحد با انتقاد از این رأیگیری درخواست آمریکا رو غیرقانونی خوند. امیر سعید ایروانی صدور قطعنامه رو نشون دهنده سیاست خصمانه آمریکا علیه ایران و عملی شدنش رو تصمیمی خطرناک برای به گفته او یکپارچگی سیستم سازمان ملل خوند. این قطعنامه اشاره نمی‌کنه به درد و رنج مردم فلسطین تحت اشغال اسرائیل و این خودش نشون میده که تا چه حد این رویکرد ریاکارانه و مزورانه است، در حالی که فلسطینی‌ها و درد و رنج اونها در دستور کار اکوسوک، شورای اقتصادی و اجتماعی قرار داره. ایالات متحده در این باره سکوت کرده. ایالات متحده که شاهد بوده که جامعه زنان ایران با پویایی و فعالانه در زندگی اجتماعی و سیاسی کشورشون شرکت میکنن. ما میخوایم بپرسیم که آیا ما عضو کمیسیون مقام زن هستیم یا نیستیم. زنان و دختران ایرانی فعالانه در بسیاری از مجامع بین المللی نقش فعال دارند و همه کشورهای عضو باید هر اقدامی که بیاد و ضربه بزنه به خروجی دموکراتیک رأیگیری در این نهادها محکومش کنند. اقداماتی که هدفش رسیدن به اهداف محدود و کوتاه‌بینانه بعضی از عضوهای این نهادها باشه. به همین دلیل جمهوری اسلامی ایران قویاً رد میکنه و محکوم میکنه این پیشنویس قطعنامه رو. سعید ایروانی پیش از رأیگیری از کشورهای عضو خواسته بود تا به اخراج
جمهوری اسلامی ایران رأی ندن. هما سرشار، روزنامه‌نگار پیشکسوت و کنشگر حقوق بشر اینجا با ماست. ممنونم خانم سرشار که تشریف آوردید در این هوای سرد. میدونم که شاید جمهوری اسلامی خیلی به نهادهای بین‌المللی اونقدر توجهی نداشته باشه، ولی حتی برای استانداردهای جمهوری اسلامی هم این آبروریزی بزرگی بود. اینطور نیست؟ بسیار زیاد به خصوص در این کمیسیون و به خاطر رأیی که بی سابقه بود. در تاریخ وجودی سازمان ملل اولین بار بود که یک عضو رو اخراج کردند و تمام کوشش جمهوری اسلامی و همینطور کشورهایی که سعی می‌کردن طرفدار او باشند، به خصوص روسیه، نماینده روسیه، در این بود که یا این جلسه رو به تعویق بندازن یا جلوشو بگیرن. دقیقه 90 هم یه چیز اداری اضافه کردن که شاید بتونه به تأخیر بندازه. بله، روسیه این رو پیشنهاد کرد که باید یه وکیل اینجا باشه ببین از نظر قانونی میشه که چنین رأی گیری کرد، چون تا به حال سابقه نداشته و به رأی هم گذاشتن. اکثریت رأی مخالف دادن، در نتیجه رأی گیری رو کردن و نتیجهش همین بود که هم الان میدونن پیروزی تمام کسانی که مخالف جمهوری اسلامی هستند و خواستار اخراج نماینده جمهوری اسلامی در کمیسیون مقام زن. و این چون برای اولین بار اتفاق افتاد و معمولاً هم میگن که سازمان ملل قطعنامه‌هاش ضمانت اجرایی نداره، این نخستین قطعنامه‌ای که ضمانت اجراییش انجام شد در جا و دستور اخراج نماینده جمهوری اسلامی داده شد. پیشنویس این قطعنامه را ایالات متحده تهیه کرده بود، ولی میدونیم که پشت صحنه گروه‌های حقوق بشری بسیار زیادی طی این چند ماه گذشته تلاش کردند تا کار به اینجا برسه. چقدر فکر می‌کنید این تلاش‌هایی که بعضی اوقات واقعا ممکنه طاقت فرسا باشه، پشت صحنه هست، چانه‌زنی هست با دیپلمات‌های غربی، مهم هست برای نتیجه بخش شدن تلاش‌های اینچنینی؟ بسیار مهمه. بسیاری از کنشگرانی که در پس پرتاب که شما گفتید با سفرای مختلف گفتگو کردند، بحث کردند، براشون مدرک بردن، فرستادن و همینطور امضاهایی که جمع شده بود فرستادن، خیلی موثر بود. درست مثل لابیگری که در کنگره انجام میشه، در سازمان ملل هم یه همچین حالتی است. باید قبل از اینکه جلسه تشکیل بشه با سفرای مختلف صحبت بکنن. اونایی که احتمال میده مثلا در مرزن نمیدونن باید رأی مثبت بدن یا رأی منفی، مدارکی که بهشون تحویل بدن و باشون صحبت بکنن که به این توافق برسن که اون چیزی که ما می‌خوایم رو انجام بده. و در این زمینه کنشگران زن جوان ایرانی و بسیار از کسانی که پشت پرده کار می‌کردن موفق شدن و یه پیروزی برای اونها هم بود. این دومین انزوای بین‌المللی جمهوری اسلامی در یک نهاد سازمان ملل هست، همون کمیسیون حقیقتیاب در ژنو و حالا اخراجش از کمیسیون مقام زن اینجا در نیویورک. فکر می‌کنید با این فشارها، با این مسیری که داریم به پیش میریم، جمهوری اسلامی اصلا راه بازگشتی براش باقی مونده؟ راه بازگشت که از قبل از این هم براش باقی نبود. دیگه الان ایران و مردمی که برای انقلاب ایران دارن کار میکنن و برای انداختن این رژیم از همون هفته‌های نخست ثابت کردن که راه بازگشتی برای جمهوری اسلامی نیست و هر کدام از این گام‌هایی هم که برداشته میشه این ایمان و باور رو زیادتر میکنه و به طور قطع برای جمهوری اسلامی راه بازگشتی وجود نداره. یکی یک این قدم‌ها برداشته میشه. منتظریم که در نهادهای دیگه جمهوری اسلامی رو اخراج کنن. منتظر این هستیم که سفرای جمهوری اسلامی در سفارتخانه‌های مختلف کشورهای غربی و همه کشورهای جهان خونده بشن که برگردن به کشورشون، اخراج بشن و بعد قدم‌های دیگری برای رسیدن به انقلاب که برای همه ما دیدگاهی است که خیلی دور نیست. خیلی ها میگن که باید همه نگاهمون به داخل باشه، مردمی که در داخل دارن اعتراض میکنن مهم هستن. خیلی ها در داخل میگن که خب اینجا خفقان کامله، به هر حال این بیرون هم مهم هست، چه اپوزیسیون، چه نهادهای بین‌المللی، چه نهادهایی مثل سازمان ملل متحد که فشار بیارن بر جمهوری اسلامی و بعضی هم میگن که اینا مثل دو بال هستن که باید در کنار هم کار بکنن. چقدر فکر میکنید این اجماعی که اینجا در سازمان ملل بین کشورها دیدیم مهم هست که بین اپوزیسیون ایرانی هم ببینیم؟ خب اون یکی از آرزوهای 40 ساله ایرانیان خارج از کشوره که امیدوارم این بار به تحقق بپیونده و بیشتر از این که در انتظار اتحاد باشیم، من فکر میکنم بهتره که در انتظار همبستگی باشیم. همبستگی به این معنی که افراد با عقاید مختلف، باورهای مختلف قبول بکنن، در کنار هم باشن برای یک هدف مشترک و این هم دور نیست. این هم داریم میبینیم که گام‌هایی در این زمینه برداشته میشه. فکر میکنم ایرانیان خارج از کشور دارن از ایرانیان داخل کشور یاد میگیرن که همبستگی داشته باشن، در کنار هم باشن و این تعامل بین کارهایی که در ایران و در خارج از ایران داره انجام میشه هر کدوم
تقویت و نیرویی است از دو جانب که به همدیگه میدن و در کنار هم و با هم دارن به این مسیر جلو میرن. هما سرشار، روزنامه‌نگار و کنشگر، خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. تشکر از شما. در نشست امروز روسیه اخراج ایران از کمیسیون مقام زن رو باهاش مخالفت کرد، اما تلاش این کشور برای توقف رأیگیری علیه جمهوری اسلامی بی‌نتیجه موند. معاون نماینده روسیه در شورای اقتصادی و اجتماعی سازمان ملل خواستار بررسی اصلاحیه پیشنهادی این کشور درباره روند بررسی اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن شد که با رأی مخالفان روبرو شد. در جریان این جلسه هم نماینده روسیه اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن سازمان ملل متحد رو خطرناک و تضعیف کننده چند جانبه گرایی خوند. پیشنویس پیش روی ما به جای اینکه شما روی اون تاکید کنید، روی موارد نقض حقوق بشر در کشور خودتون تمرکز کنید و اگر این قطعنامه رأی مثبت بهش داده بشه و تصویب بشه، این تبدیل خواهد شد به یک سابقه بسیار خطرناک و منفی. اینکه بیایم یک عضو این شورا، این کمیسیون رو که با رأی دموکراتیک دیگر اعضا انتخاب شده اخراج کنیم با توافق کشورهای آسیا و اقیانوس آرام. کاندیداتوری ایران مورد حمایت شمار قابل توجهی از کشورهای اکوسوک بود. حالا اینکه بیایم هر کشوری رو از یک همچین کمیسیونی اخراج کنیم، فقط باید به خواست خود اون کشور باشن. مکانیزمی وجود نداره که بخوام یک کشور رو همینجوری تحت قواعد کاری کنونی خودمون اخراج کنیم. و یک چیز آخر، به نظر میرسه که داریم در یک حیطه خاکستری یا حتی سیاه قانون کار میکنیم. بنابراین من پیشنهاد میکنم که قبل از اینکه به پیش بریم، قبل از اینکه رأی بدیم روی پیشنویس قطعنامه L4، اکوسوک گوش بده به دیدگاه‌های مشاوران حقوقی سازمان ملل که به ما بگن اصلا آیا چنین رأیگیری اصلا با رویه کاری اکوسوک سازگار هست یا نه. خیلی متشکرم. بخشایی از صحبت‌های نماینده فدراسیون روسیه بود در جلسه امروز برای تصویب قطعنامه اخراج ایران از کمیسیون مقام زن سازمان ملل متحد اینجا در نیویورک که با 29 رأی مثبت به نتیجه رسید. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان، به ما پیوسته. آقای معماریان، در دقیقه 90 روس‌ها تلاش کردن که شاید یک اشکال فنی بتونن در قطعنامه ایجاد بکنن ولی به نتیجه نرسیدن. کاملا همینطور هست، ولی نکته خیلی عجیبش این هستش که به هر حال اگر روسیه میخواستش که ایراد فنی بگیره، ایراد اداری بگیره به این ماجرای موضوع حذف ایران از کمیسیون، باید درخواست خودش رو 24 ساعت قبل مطرح میکرد که به صورت کتبی در اختیار اعضا قرار بگیره. و خیلی عجیب هست که به نظر میاد که روسیه از یک جهت بعدش نمیومد که ایران این اتفاق بیفته، ولی از یک جهت میخواست به سر صدا بکنه و بگه که مثلا مخالف مسئله، چون که اگر واقعا می‌خواستین کار بکنن میتونستن 24 ساعت قبل یک درخواست کتبی بکنن که کارو نکردن. خیلی واضح هستش که به هر حال یک بخشی از این رویه اداری و قانونی رو نادیده گرفتن و فقط به صورت شفاهی اعتراض کردن. ولی مسئله اصلی این هستش که کسانی که مخالف حذف ایران از این کمیسیون بودن، هیچ کدومشون اشاره نکردن به هر حال جنایاتی که اتفاق افتاده و یا اینکه مثلا میگن که ایران مثلا انکار بکنن چیزی که اتفاق افتاده. فقط ایرادی که میگرفتن این بودش که تا حالا چنین اتفاقی نیفتاده، در آیین‌نامه‌های مرتبط با کمیسیون چنین چیزی وجود نداره و ایران به صورت دموکراتیک انتخاب شده و نمیتونه که با رأی اعضا حذف بشه. این تنها ایرادشون ایراد اداری بود و هیچ کدومشون، حتی کسایی که همراه ایران مثلا رأی میدن در این مجامع در این خصوص که در خصوص اینکه ایران چه کارایی کرده صحبتی نکردن. به نظر من از این جهت هم حائز اهمیت بود. یعنی در واقع خود همین مسئله مهم هست. چرا مهم هست؟ چون اعضا نشون دادن با اینکه هیچ رویه‌ای وجود نداشته، با هیچ سابقه‌ای وجود نداشته، با اینکه اساساً در آیین‌نامه‌های مرتبط با کمیسیون همچین چیزی وجود نداره، انقدر وضع در ایران خراب هست، انقدر وضع زنان، کودکان، کشتاری که وجود داره بغرنج هست، اعضا از رأی خودشون استفاده کردن، استثناء قائل شدن و ایران رو از این کمیسیون اخراج کردن.
نماینده پاکستان هم با اینکه حالا کشورش جزء کشورهایی نبود که حق رأی داشت، اما اشاره می‌کرد که این شاید بدعتی باشه برای کشورهای دیگری که اونها هم وضعیت حقوق بشرشون شاید خیلی بهتر از ایران نباشه. همیشه همینطور هست در سازمان ملل، در خصوص بسیاری از مکانیزمایی که وجود داره، کشورهایی که خودشون هم هیچ سابقه خوب حقوق بشری ندارن، در خصوص مکانیزمایی که ممکن است که خودشون در آینده گیر بیفتن بابتش اعتراض میکنن و ایراد رویه‌ای میگیرن، ایراد اداری میگیرن و اینکه مثلا ممکن استش که مثلا این برای کشور دیگه هم اتفاق بیفته. برای پاکستان و ونزوئلا و برخی از کشورهای دیگه همین رو این سبد هستن که انتقاد میکنن و نمیخوان که اتفاقات بیفته، به خاطر که خودشون یکی از ناقضان حقوق بشر هست، در حوزه‌های مختلفشون انتقاد میشه و فکر میکنن که اگر مثلا امروز برای ایران اتفاق بیفته، برای پاکستان اتفاق میفته، برای ونزوئلا اتفاق میفته، برای روسیه اتفاق میفته و مهمترین که از مهمترین ناقضان حقوق بشر در دنیا برای چین اتفاق میفته. بنابراین میبینیم که تمام اینها در تمام موارد مرتبط با مکانیزم‌های حقوق بشری یا مکانیزم‌های مرتبط با در حال حضور کشورها در این کمیسیون این چنینی ایرادشون رویه‌ای هست، ایرادشون به اون سازوکارهای داخلی سازمان ملل هست و وارد محتوا نمیشن. چون ببینید الان در خصوص محتوا حتی یعنی هندی که از متحدان ایران هست همواره خیلی احتیاط میکنه به لحاظ سیاسی که رأی منفی به ایران نده. در این خصوص رأی ممتنع داد، یعنی واقعا در یک چیزی که به هر حال میتونست که مثل کشور برزیل هم گفتش که به هر حال این از نظر اداری شاید مسبوق به سابقه نبوده و اینو متداول نکنیم، ولی هند حتی رأی ممتنع داد و رأی مخالف نداد و این نشون دهنده انزوایی هستش که به هر حال برای جمهوری اسلامی وجود اومده و نشون دهنده این هستش که به هر حال کشورهای سازمان ملل می‌خواستن به با استفاده از یکی از ابزارها به جمهوری اسلامی نشون بدن که بس دیگه این خشونت و این کشتاری که داره انجام میشه در ایران واقعا هیچ جای دفاع نداره و ما به این وسیله در واقع پیام به جمهوری اسلامی میفرستیم. آقای معماریان، خیلی اوقات فعالان حقوق مدنی، فعالان حقوق بشر میگن این نهاد پشت سر ما سازمان ملل متحد کند و ناکارآمده، ولی دیدیم الان در فاصله تقریبا یک ماهه دو اتفاق افتاد، هم کمیسیون حقیقتیاب در مقر اروپایی، هم حالا اخراج ایران از کمیسیون مقام زن ایجاد در نیویورک. به نظرتون چقدر این نشان دهنده اینه که جامعه جهانی اینقدر صدای زنان معترض به خصوص در ایران بلند بوده که جامعه جهانی چاره‌ای جز شنیدنش نداشته؟ کاملا همینطور است. سازمان ملل یک نهاد بوروکراتیک بسیار بزرگ هستش و بخش‌های مختلفی داره. یک نهادش که مرتبط میشه به حوزه امنیتیش که شورای امنیت هست. خب اونجا ما روسیه و چین داریم که هر چیزی بخواد اونجا بره به هر حال وتو میشه در خصوص ایران، ولی قسمت‌های دیگه سازمان ملل هستن که اعضا اونجا تاثیرگذار هستن و کار کردن روی اعضا میتونه که موثر باشه. کما که در طی سال‌های گذشته از ایجاد مکانیزم گزارشگری ویژه حقوق بشر ایرانیان موفق شدن که فعالان موفق شدن که مثلا گزارشگری ویژه بذارن که تنها چند کشور هستن که گزارشگری ویژه دارن و الان مثلا مکانیزم کمیته حقیقتیاب هستش که در حال خیلی مکانیزم مهمی است، چون که باعث خواهد شد که مسیر باز بشه برای اینکه مقامات مسئولی که در خشونت‌ها دست داشتن، در سرکوب دست داشتن، در آینده تحت پیگرد قانونی قرار بگیرن در دادگاه بین‌المللی. این هم یکی از اون مکانیزم‌ها هست. این نشون دهنده این هستش که وقتی خب به هر حال اون چیزی که در ایران داره اتفاق میفته اتفاق مهم و دهشتناکی است. ببینید در 3 ماه گذشته 500 نفر جونشون رو از دست دادن، یعنی حدود 17 هزار نفر دستگیر شدن. همین الان حدود 70 روزنامه‌نگار دستگیر شدن که الان 35 تو زندان هستن. یعنی عددها خودش گویای وضعیت هست. بنابراین وقتی شما با دیپلمات‌های کشورهای مختلف صحبت می‌کنید، وقتی به سفارتخونه‌ها میریم، وقتی که با وزارت خارجه کشورهای مختلف صحبت می‌کنید و اونها همیشه میگن که رأی کمیسیون، رأی شورای حقوق بشر رأی سیاسی است، از پایتخت میاد نه از نیویورک، ولی وقتی باشون صحبت می‌کنیم براشون هزینه سیاسی بیشتری ایجاد می‌کنه وقتی این عددها رو می‌بینن، وقتی که ادامه سرکوب رو می‌بینن. بنابراین شما می‌بینید که مثلا کشور شیلی در این زمینه رأی مثبت داد به خاطر اینکه براشون مسئله حقوق بشر مهم است. چند تا کشور آفریقایی رأی مثبت دادن به این به هر حال خروج ایران که به نظر من خیلی مهم است. نشون دهنده این هستش که به هر حال صحبتایی که باشون شده براشون حجت رو تموم کرده که اگر که بخوان که مثلا در چنین شرایطی به جمهوری اسلامی رأی مثبت بدن و اینکه مثلا حضور داشته باشه در کمیسیون، هزینه سیاسی زیاد هست. چون به نظر میاد که حکومت‌ها از یک حکومت سرکوبگر و از یک حکومت ظالم دارن دفاع می‌کنن. بنابراین از این جهت هستش که مجموعه اتفاقات مختلفی در این چند روز افتاد که به نظر من خیلی اهمیت داشت، از جمله مثلا نامه‌ای که 14 فعال زندانی زن
از زندان‌های مختلف فرستادن. به نظرم که اون تعیین کننده بود. ببینید وقتی شما در زندان هستین، تحت فشار هستین و من این اتفاقا داشتم نامه رو میخوندم برای چندمین بار که نشون دهنده این هستش که شما در زندان هستین و تحت فشار هستین، میتونید دوباره بازجویی بشین، میتونه به حکمتون اضافه بشه، میتونه به مقدار زندانتون اضافه بشه، ولی از داخل زندان درخواست اینو میکنین که ایران از این کمیسیون حذف بشه. به نظر من خب این اقدامات جای تردیدی برای بسیاری از کشور باقی نمیذاره که باید از این دفاع کرد و حتی با اینکه سابقه نداشته، حتی با اینکه اساسا در آیین‌نامه‌های این کمیسیون دیده نشده که چجوری یک عضوی باید اخراج بشه، باز اومدن جلو استثناء قائل شدن، جمهوری اسلامی رو از این کمیسیون خارج کردن. آقای معماریان، از منظر روابط عمومی، از منظر وجهه بین‌المللی متوجه هستم که این یک بی‌آبرویی و تبلیغات بدی هست طبیعتاً برای جمهوری اسلامی، یک رسوایی هست به شکلی. اما میخوام ازتون بپرسم که در مسیر پیش رو چه تأثیراتی دیگری خواهد گذاشت برای نهادهای دیگر بین‌المللی وقتی دارن تعامل میکنن با جمهوری اسلامی؟ خیلی سوال خوبی است، به خاطری که این باعث خواهد شد که تصمیم گیری در خصوص نقض حقوق بشر در مجامع دیگه، در سازمان‌های بین‌المللی دیگه راحت‌تر باشه برای دیپلمات‌های دیگه. یعنی مثلا الان کشور شیلی یا مثلا کشوری که من دارم رو لیست نگاه می‌کنم، مونتنگرو یا هر کشوری که رأی داده، مثلا بلغارستان، فنلاند، جای دیگه، اینها اگر که در مجامع دیگه رأیگیری در خصوص نقض حقوق بشر ایران باشه، رأیشون متفاوت نخواهد بود. چون وقتی در یک همچین جایی ایران رأی دادی که از کمیسیون خارج بشه، براشون راحت‌تر خواهد بود. بنابراین به نظر من یک حالت دومینویی هستش که باعث خواهد شد که این انزوای جمهوری اسلامی افزایش بیشتری پیدا بکنه، یعنی بیشتر منزوی بشن در مجامع بین‌المللی. کار فعالان حقوق بشر، کار سازمان‌هایی که دارن الان پیگیری میکنن، از پایتخت به پایتخت سفر میکنن، از سفارتخانه به سفارت سفر میکنن، مدارک رو در اختیار مقامات این کشورها میذارن که در اینجور مجامع رأی درستی بدن. کار اونا راحت‌تر خواهد شد، چون که این سابقه ایجاد شده در شورای حقوق بشر، کمیته حقیقتیاب ایجاد شده، در ایران از کمیسیون حقوق مقام زنان خارج شده و بنابراین فقط تأثیرات چنین تصمیمی منحصر نخواهد شد به کمیسیون مقام زن در سازمان ملل. بنابراین من فکر می‌کنم که انزوایی که به هر حال در طی 2 ماه گذشته غلظتش بیشتر شده و واقعا جمهوری اسلامی در یک موقعیت بسیار رسواآمیزی قرار داده، این میتونه که در طی هفته‌ها و ماه‌های آینده شدیدتر بشه و به هر حال تبعات سیاسیش بسیار برای جمهوری اسلامی زیاد خواهد بود. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان. همچنان بیننده 24 با من فرداد فراسات هستید از مقر سازمان ملل متحد اینجا در نیویورک. نماینده اسرائیل در نشست شورای اجتماعی و اقتصادی سازمان ملل جمهوری اسلامی رو تجسم شر نامید و با حکومت نازی هیتلر مقایسه کرد. واقعا شرم‌آوره. این رژیمی که ارزشی برای مردم خودش قائل نیست، فقط به بقای خودش فکر میکنه و همونطور که مذاکرات در وین جاه طلبی های هسته ایران رو متوقف نکرده، وحشیگری آیت الله ها در قبال مردم خودشون هم متوقف نخواهد شد تا زمانی که جامعه جهانی اقدام کنه، اقدام واقعی کنه و در کنار مردم ایران بیسته. آیت الله ها باید بدونن که دیگه بهشون چک سفید داده نخواهد شد و رأی دادن به سود برای حذف ایران از کمیسیون مقام زن یک قدم مثبت خواهد بود. مردم ایران دارن ما رو امروز تماشا میکنن، جهان داره ما رو تماشا میکنه. باید به این تزویر و ریاکاری نقطه پایانی بگذاریم. بنابراین از همه شما دعوت میکنم که به این قطعنامه رأی مثبت بدید و امید دارم که این قدم اول باشه، نکته اول و گام اول باشه برای محکوم کردن جمهوری اسلامی. زن، زندگی، آزادی. در همین جلسه نماینده کانادا در سازمان ملل هم گفت که مردم ایران با سرکوب و کشتار سیستماتیک و قوانین تبعیض‌آمیز روبروان و به همین دلیل کانادا از قطعنامه آمریکا برای اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن حمایت میکنه. مرگ مهسا امینی که در پی اون قتل صدها نفر دیگر و بیرحمی در قبال زنان و کودکان دیگر انجام شد، صرفاً
غیر قابل قبوله. بنابراین ما استقبال می‌کنیم از پیشنویس قطعنامه‌ای که ارائه شده از جانب ایالات متحده برای اخراج ایران و پایان دادن به ترم عضویت این کشور. مردم ایران کمتر از این استحقاقشون نیست. الان اونها با کشتار سیستماتیک فراگیر روبرو هستند. سیاست‌ها و قوانین تبعیض‌آمیز که همراه هستند با بزرگترین و فاحش‌ترین موارد نقض حقوق بشر و حق زندگی اونها، از جمله قانون حجاب و عفاف که همچنان مقام‌های ایران دارن پیاده‌اش میکنن، کشتار تظاهر کنندگانی که مسالمت آمیز اعتراض میکنن، سوء استفاده از مجازات اعدام علیه شهروندان جوان با اتهام‌های ساختگی. همه اینها نشون میده تا چه اندازه این رژیم بیشرمانه بی‌اعتنا هست به حقوق بشر و حقوق شهروندان خودش و اینکه عزمش جزم هست برای سرکوب زنان و دخترانش و البته پیامدهای اون برای مردمش فاجعه بار هست. ایران به جهان نشون داده، کسی اونها رو مجبور نکرده، کسی اونها رو وادار نکرده که چنین کنن، ولی اونها به جهان نشون دادن که چه چهره‌ای دارن. چهره این حکومت چهره‌ای است که فقط میتونیم با لفظ خشونت و تروریسم توصیفش کنیم. به عبارت دیگر ایران صرفاً تعلق نداره به این کمیسیون جایگاه زنان. اگر اجازه بدیم که عضویت اونها ادامه پیدا کنه، این در واقع به شدت لطمه میزنه به اعتبار این کمیسیون. بنابراین زمان اون فرا رسیده که ما اقدام کنیم. بنابراین ما خیلی راضی هستیم از اینکه همکاران آمریکایی ما این پیشنویس رو ارائه کردن. مثل همه شما من داشتم به بحث امشب گوش میکردم با دقت و فکر میکنم که در واقع دو استدلال رو شنیدیم. شاید حالا بیشتر باشن ولی اصولا دوتا ایده که یا دیدگاهی که از بعضیا شنیدم اینه که ایران رو بله به درستی و با شفافیت انتخاب کردن با رأی برای کمیسیون مقام زن و بنابراین هیچ کاری نمیتونیم بکنیم چون که این انتخاب شدن تحت قوانین موجود این نهاد بوده. با همه احترامی که برای شما قائل هستم، یه سوال ساده از شما میپرسم. آیا واقعا هیچ کاری نیست که یک کشور نمیتونه بکنه علیه مردم خودش که وقت پیامدی داشته باشه برای عضویتش در کمیسیون جایگاه زنان؟ آیا واقعا هیچ استانداردی پیش روی ما نیست؟ هیچ معیاری پیش ما نیست؟ معیاری که لزوما کانادا یا آمریکا یا یک کشور خاصی پیشنهاد نکرده باشه، ولی حالا هر کشوری. آیا هیچ معیاری نیست که بیاد بگه که کرامت زنان در کانون فعالیت‌های مشترک ماست و حالا ما داریم چیزی رو که در 3 ماه اخیر دیدیم همچنان می‌بینیم و شما میایین خیلی جدی به ما میگین که ببخشید نمیتونیم کاری بکنیم چون درست نیست. از نظر کانادا چیزی که درست نیست اینه که مردم رو به خاطر موضع سیاسیشون بکشیم، اینه که بچه‌ها رو دستگیر کنیم و در زندان شکنجهشون کنیم، اینه که زنها رو اونجوری که نمیخوان مجبور کنیم که لباس بپوشن. و این سازگاری نداره با کمیسیونی که اسم خودش رو گذاشته کمیسیون مقام زن. بنابراین ما با دقت به بحث گوش میدیم و کسانی که ایده مختلفی رو متفاوتی رو ارائه کردن گوش میدیم، ولی من میبینم که اکثریت قاطع دارن میگن که بله ما میتونیم یک کاری بکنیم، اتفاقاتی هست که افتاده و اینها باید پیامدی داشته باشه و عواقبی داشته باشه و ما هممون میدونیم که این چقدر مهمه. کانادا که در این نشست خواستار خروج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن سازمان ملل شد، در ماه‌های اخیر بارها مقامات جمهوری اسلامی را به خاطر سرکوب معترضان تحریم کرده. گیسو نیا، وکیل حقوق بشر و رئیس هیئت مدیره مرکز اسناد حقوق بشر ایران اینجا با ماست. خانم نیا، شما یکی از اون کسانی بودید که بسیار لابیگری کردید برای رسیدن به اینجا. خود شما هم با اینکه میدونم چه در ژنو چه در نیویورک بسیار فعال بودید، فکر می‌کردید که 29 رأی مثبت بگیره؟ نه، این رأی مثبت برای من تعجب کردم اتفاقا، برای اینکه این هفته پیش با کلی از کشورها ملاقات کردیم و فکر کردیم که شاید رأی
منفی بدن اتفاقا، ولی 29 کشور رای مثبت دادن و ما خوشحالیم برای زنای توی داخل ایران، خوشحالیم. به نظر میاد که کانادا یک نقش خیلی پررنگی تو این اعتراضات و تلاش دیپلماتیک داره بازی میکنه، چه در زمینه وضع کردن تحریم‌ها و چه در سخنرانی که امروز انجام داده. امروز امباسادور ری سخنرانی خیلی عالی داد، ولی این حرکت واقعا حرکت از زنای توی داخل ایران بود و ما میخواستیم که صدای اونا رو به دنیا بیاریم. برای همین یه نامه منتشر کردیم از جزو اونا، از طریق اونا، و خوشحالیم که دولت کانادا یه نقشی اینجا داشت، ولی کلی از کشورها مثل گواتمالا، مثل چیله، اینا هم حمایت کردن. خانم نیا، یک سردرگمی دیدم بین بعضی از کاربران بود. شما چون وکیلم هستید میخوام ازتون بپرسم، بعضی کشورها مثل پاکستان سخنرانی کردن ولی رأی ندادن. داستان از چه قرار بود؟ بله، پاکستان جزو اکوساک نیست، پس رای نداشت، ولی هر کشوری که جزو سازمان ملل اجازه داره که سخنرانی کنه. ولی نظر منه که بهتره اگه این کشورها یه سخنرانی مثبت بدن. مال پاکستان اصلا مثبت نبود و طرفدار زنان توی داخل ایران نبود. مال مکزیک هم اونقدر جالب نبود و برزیل هم همینطور. البته مکزیک رای هم داشت و رای مثبت نبود. فکر میکنید این الان دومین دستاورد هست برای نهادهای بین‌المللی دیگه، هم در ژنو کمیسیون حقیقتی‌ها و حالا اخراج ایران از کمیسیون مقام زن، علاوه بر رسوایی که بالاخره برای جمهوری اسلامی داره، چه عواقب سیاسی و دیپلماتیک دیگری فکر میکنید در مسیر پیش رو برای تهران خواهد داشت؟ فکر کنم که این علامت خیلی مثبتی بود که دنیا دیگه تحمل نمیکنه. این خشونت و تبعیض جمهوری اسلامی رو تحمل نمیکنه. این خیلی مهمه و الانم که جوانهای ما دارن اعدام میکنن، فکر کنم که خیلی مهمه که قدم بعدی اینو دیگه تموم کنیم، این اعداما رو تموم کنیم، بعد جلوی این اعداما وایسیم. به اعدام‌ها اشاره کردید. خیلی ها از معترضان، خیلی از اپوزیسیون همیشه گلایه میکنن که صدای معترضان در ایران شاید اونقدر که باید شاید به جهان نمیرسیده. به نظر میاد که الان یک تحولی ایجاد شده. تقریبا روزی نیستش که شما اینجا رسانه‌های آمریکایی CNN، MSNBC، فاکس نیوز رو باز بکنید و خبری از ایران نباشه. در مجامع بین‌المللی میبینیم تقریبا هر روز حرفی از ایران هست. چقدر فکر میکنید که اون حرکتی که الان در داخل ایران داره انجام میشه اینقدر صدای رسایی داشته که باعث شده جامعه جهانی، رسانه‌های بین‌المللی توجه بیشتری نشون بدن؟ فکر کنم که دنیا میبینه که مثلا این در مورد حقوق بشره و این براشون خیلی مهمه. اون کشورهایی که معمولا نزدیکن به جمهوری اسلامی امروز هم یه رای دادن که برای رای جمهوری اسلامی نبود. فکر کنم که دارن میبینن کم کم که واقعا این خشونت و تبعیض دیگه نمیتونن تحمل کنن و این برای ما خیلی مهمه. بعد ادامه کنیم و هنوز تلاش کنیم برای آدمای ایران. یک گل بزرگ دیگری که میدونم خیلی از اپوزیسیون معترضان به دنبالش هستن، اخراج دیپلمات‌های جمهوری اسلامی یا فراخواندن سفرا از تهران هست. یک آیه ازش حمایت میکنید و اگر میکنید چقدر فکر میکنید که ممکنه به اونجا هم برسید؟ فکر کنم که این یه سوال مهمی هست و بعد امباسادورها رو ریکال کنیم و ریلیشنز رو داونگرید کنیم، یعنی سطح روابط رو بیاریم پایین‌تر. بله دقیقاً. و این خیلی مهمه که جلوی این ادامه دیگه تموم بشه و این پیغام منه به کشورهای مثل فرانسه، توی اتحاد اروپا و توی تمام دنیا، برای اینکه خیلی مهمه که یه علامت خیلی محکم و با قدرت به جمهوری اسلامی بدیم که دیگه این تموم بشه. و مثلا کشورهای مثل روسیه که امروز می‌خواستن یه مانع قانونی بیارن جلو و مثلا به یه چیزی دیگه تمرکز کنن و به جمهوری اسلامی حمایت کنن، بعد جلوی اونا هم جلو وایسیم. ممنونم از شما گیسو نیا، وکیل حقوق بشر و کنشگر اینجا در روبروی سازمان ملل متحد با ما، و ممنونم از شما که ما رو در این ویژه برنامه 24 از روبروی مقر سازمان ملل متحد در این روز تاریخی همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید در واشنگتن دی سی به پایان میبریم، اما تا دقایق دیگر در یک بخش دیگر 24 از همینجا در نیویورک با شما خواهیم بود.